أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسب سابق نتیجاریت پی هر جغی و اکثر یعنی که فوق باید پی ده مسائل دینیون ات خدمت لا پیش بینید. دینی سانتی مسائل دینی و اینا احکام بلوغ این سوال اور جوابی صورت نتیجاریت دیو دینی سا گم گوی سوال پا دو این که مجتهد اعلم پو ندانه چی بسه موزن گود مجتهد اعلم پو تشخیص بیاید پی معلوم بیاید پی لم پو چی این طریقو چی این آیت الله امام خامنه‌ای دام عزنا آیت الله سستانی فیا پوسی کسل بیونست که مجتهد اعلم تشخیص تامید پی موزن گوید پی راه سمیت لم سمیت زر کسل بیونست دلم سنپینا گمگوی لم پو چی انذر بنا که خود شخص پولا مقلد پو کالا موزنگی که دی چند مجتهد اعظم یود نجفینو قومینو دی مراجع کنینا فلان دم مجتهد پو اعلم انذر باید پو چونکه خب پڑا لکھا این سبق ضریت کن این کالا تشخیص تامایند کالا موزن بیایند گو اعلم این گو اعلم منذر باید پو پس گم گوی لم پچی سون زمان خود شخص بو کان لیند کی تشخیص تامید بو معین بیاید بو نیسی رس لم پو دو این عادل نفر نیسی گواه تاما کون زلزل بسه کون تتری بسه کون خلون خلون بسه نا کون مزن بد و کون علم یک کی فلان مجتهد بو فلان آیت الله بو عالم انذر باید بو اعلم انذر باید بو جب ده نفر نیست کسی گواهی من ناره ده شخص پولا مجتهد اعلم پو خلق مزن بود و سومی رسین لم پو دو این که اعلم مجتهد اعلم پو تشخیص تامید پو که یک گروه چی دود مجتهد اعلم پو تشخیص تامید پولا مزن بیاید پولا معلوم بیاید پولا مزن بیاید پولا چند علماء دود ده اهل خبرون سی ده انسان کلنا ده شخص کلنا ده افراد کلنا نظرت که فلان مجتهد پو اعلم انذره پس ده گروه کنیسی گواه من ناره شهادت ته ناره ده انسان کلنا مجتهد اعلم پو کلنا تخفا گود و مزین گود اور یونو صوفو عزیزان من سوال یود علماء گروه چیگیسی فلان مجتهد پو اعلم انذره گواهی تنگد ین گروه چیکیود کنگسی فلان مجتهد پو فلان آیت الله پو فلان مرجع پو اعلم انذر کنگسی گواهی تا دیو قلنا چی بیار گوس آیا گروه اول پو بکرو لنگنا اسنا بیا شهادت پو لنگنا یقین بیا یا گروه دوم پو لنگنا اسنا بیا کون شهادت پو لنگنا یقین بیا لنگنا اطمینان بیار گوس آیا وظیفو چین دیو قلنا آیت الله امام خامنه‌ای دام عزو پیا پوسی کسل بیوند که گا طرف فلا گا گروه پو رولا احتمال اعلمیت غلان تامایند ناره ده گروه پو بی بیون فاید پی کسل پلا ده گروه پو بی من فاید پی شهادت پلا بنا بر احتیاط واجب ده مجتهد پو بی تقلید بیاید پو واجب پینزر کسل بیون سر ایک لیکن نسکا مساوی کی دی گروه نسکا تشخیص تامامیان یا اعلمیت احتمال خوانسا تامامیان میان نسکا برابر یک مساوی سون فی صورت پینو امام خامنه‌ای فی اپوزیت کسل بیمود مخیر این اختیار این گاه مجتهد پبی مقلد بسناره یونت صوف آیت الله سستانی فی اپوزیت کسل بیمود که دی گروه نسکینا گروه چیک پوسی فلان مجتهد پو این اعلی منزست ای گروه پوسی فلان مجتهد پو اعلی منزست دی صورت پینو امام جناب آیت الله سستانی فی اپوزیت کسل بیمود که گاه گروه پو این تخصص علمی تخصصیون متخصص پوسکره یوت ناره علم پوسکره یوت ناره دون شهادت پو مقدم انذرد لیکن کن نسکین تعارض گی دی گروه نسکین تعارض گی گو بی ظرفیت پو لنگلان سی احتمال تمامیان چیک پو بی طرف لنگلان تخصص نسکی تخصصیو یار دکتوک اشن دکتوک ده صورت پینو آقا کسل بیومد گا طرف فلا احتمال اعلمیت سوناره دوی پیروی بیسترد ایک صورت دوم
یا دینسکی برینو غالان تشخیص تمامیان یا اعلمیت احتمال پس تمامیان نسکا مساوی گیگ برابر گیگ ده صورت پینو آقا کسل بیوت اختیار این یا گروه اول پا بی کدانسی ظرفیت بی مجتهد پا بی تقلید بیوز یا گروه دومی ظرفیت بی معرفی بسپیت بی مجتهد پا بی تقلید بیوز لیکن این فرق چی گید آیت الله سیستانی پی اپوزی کسل بیون مگر علم اجمالی دو این کی نامی سنگنا سفر لگوید دا قصر گوید پی ده احکام کن روزا مثلا جو نماز قصر گوید کسل بیوند آیت الله پی اپوزی سیستانی پی اپوزی کی ده وقلا ده مو علم اجمالی نو قصر گوید نتی نماز نتی روزون دون تمام مراجع ده مساوی سون فید پی تمام مراجع کن گامی فتوا کنی که عمل بیسره کسل بیون سید نی دو آیت پاکی پروردگار عالم قوانین اسلامی مسائل دینی طبق قرآن و سنت عمل بیاد بی توفیق شزد بیس یا الله والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.